بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما سروران و عزیزان. امیدوارم هر کجا که هستید در سایه الطاف الله متعال پیروز و سربلند باشید. الله متعال رو شاکریم از اینکه یک بار دیگر این فرصت رو نصیب راه ما قرار داد تا به همراه شما گرامیان با آیات دیگر از سوره مبارکه بقره در خدمت شما سروران باشیم و تلاوت و تدبر در معانی آیاتی جدید. در برنامه گذشته به همراه شما سروران تا آیه 118 از سوره مبارکه بقره رو به تلاوت گرفتیم و در این برنامه آیه 119 به بعد رو به همراه شما گرامیان تلاوت خواهیم کرد و در معانی آیات آن تدبری خواهیم داشت. در آیه 119 می‌فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. بعد از اینکه الله متعال در آیات گذشته در همین صفحه از ابتدای صفحه آیه 113 به بعد درباره دشمنی یهودیان، مسیحیان و دیگر کفار از مشرکین به همراه آنان بر علیه مسلمانان صحبت فرمود، از ظلم آنها و ستم آنها و دشمنی آنها با اسلام و بزرگترین مظهر عبادی مسلمانان که نماز است و مکان عبادی آنها که مساجد هست الله متعال اشاره فرمود و در آیات بعدی باز به اهانت آنها به الله متعال و شرک آنها به الله متعال اشاره فرمود که برای الله متعال آنها فرزند قائل می شوند، تا این حد گستاخی کردن که نسبت به الله متعال چیزی را نسبت میدن که الله متعال هرگز آن را برای آنها اجازه نداده است. همچین چیزی وجود ندارد و دروغی از پیش خود بافتند و اهدافی که داشتن اینها به الله متعال فرزندی نسبت دادن و پاسخ داد. در ادامه الله متعال به خواسته های آنها و معجزات عجیب و غریبی که میخواستن اشاره فرمود و هر سه گروه از پیامبران خود معجزات عجیب و غریبی خواستند که به تفصیل در این باره صحبت شد. بعد از این الله متعال این موضوع را اشاره فرمود در آیه 118 یک تسلی خاطری به رسول علیه السلام بود بر این موضوع که اگر پیروان شما، مخاطبین شما معجزات عجیب و غریب از شما درخواست میکنند برای پذیرفتن کلام شما و تأیید کلام شما، چیز جدیدی نیست. تمام انبیای گذشته این مسیر رو طی کردند و مخاطبین آنها هم با آنها این گونه رفتار کردند و ای محمد مصطفی این چیز جدیدی نیست و این برای دعوتگران بعد از ایشان هم همین موضوع وجود دارد که دعوتگرانی که راه دعوت توحید رو پیش میبرند نباید انتظار داشته باشند که برای آنها این مشکلات ایجاد نشود، زیرا علما وارث انبیا هستند، وارث تنها علم آنها و دعوت و رسالت آنها نیستند، بلکه دعوتگر یک عالم وقتی در مسیر دعوت انبیا قدم میگذارد هم راه آنها و دعوت آنها و رسالت آنها رو باید ادامه دهد و وارث علم آنهاست و راه و رسالت آنها و هم وارث سختی ها، مشکلات، مصیبت ها و ابتلاعاتی که در این مسیر نصیب آنها شده است هم هست. یک دعوتگر، یک عالم، یک کسی که در مسیر انبیای الهی قدم گذاشته است تنها وارث علم آنها نیست، وارث مشکلات آنها، وارث سختی های آنها، وارث مصیبت های آنها و وارث اون راهی است که آنها رفتند. دشمنی با آنها هم وجود دارد، دشمنی با وارثان انبیا هم وجود دارد، همان گونه‌ای که مانند خود انبیا علیهم السلام وجود داشت. در ادامه الله متعال در آیه 119 باز خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم و تسلی خاطر ایشان می‌فرماید ان ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا. ای محمد من، ای پیامبر من الله با عظمت فرستادم تو را، این
من الله با عظمت. و قبلا هم اشاره کردیم که انا ضمیر جمع برای عظمت به کار می رود. من الله با عظمت ارسلنا فرستادم. ارسلنا در اصل یعنی فرستادیم، تحت لفظی ترجمه می شود، اما الله متعال در آیات مختلف کلام الله مجید برای خود لفظ جمع به کار می برد، ضمیر جمع یا فعل جمع برای بیان عظمت. من الله با عظمت فرستادم تو را ای پیامبر من، بالحق با یک رسالت حق. با درباره حق برخی گفتن که این حق قرآن است، برخی گفتن دین است، برخی گفتن احکام است، رسالت است، معجزات است و تعابیر مختلفی رو استفاده کردن که همه اینها درست است. من الله با عظمت با امری صحیح قطعی که هیچ شائبه‌ای در آن نیست و وجوب اطاعت آن در آن است، در امور اعتقادی، در امور عبادی، در کلام، در قول، در عمل برای تو فرستادم. امری فرستادم که در صحت آن هیچ شکی نیست، در ثبوت آن هیچ شک نیست، در حقیقت بودن آن هیچ شک نیست و چون این گونه است واجب اطاعت است و تمام ابعاد زندگی شما را از اعتقاد و فعل و عمل و رفتار در بر می‌گیرد. این ارسلناک بالحق، با دین فرستادم، با قرآن فرستادم. رسالت تو یک رسالت به حق است. شکی در این نیست که حقیقت همین است، حقیقت دنیا همین است، حقیقت زندگی همین است، حقیقت آنچه برای تو فرستاده شده و نسبتش به الله متعال هیچ شک و تردیدی در آن نیست. اولین پیامبر نیستی، پیامبرانی قبل از تو آمدن. این اولین کتاب نیست، کتاب‌های قبل از تو آمده است و آنچه که تو میگویی اصول دعوت انبیایی است که قبل از تو همه آورده‌اند. انبیایی که قبل از تو آمدن و دعوت آنها اصول اعتقاد، اصول عبادات و اصول اخلاق رو آنها هم داشتند و در این اصول همه شما مشترک بوده است. ان ارسلناک بالحق، یک پیامبر برحقی هستی. ای نازنین، تو کسی هستی که در طول زندگی تو یک نقطه ضعف وجود ندارد. محمد مصطفی علیه السلام کسی است که اگر زندگی او رو شما بررسی بکنید در طول 63 سال عمر مبارکش، به بلا اگر بتوانید نقطه ضعفی پیدا بکنید که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو از جایگاه رسالتش، از جایگاه پیامبریش، از جایگاه امامتش در دین او را ساقط بکند. هیچ نقطه ضعفی که در حدی باشد که شما بتوانید طعنی در رسالت او وارد بکنید نخواهید یافت. آنچه که عده‌ای به زعم باطل خودشان از دشمنان صحبت مطرح میکنن، شبهاتی مطرح میکنن، اینا مسائلی است که یا ندانستند یا نمیدانند یا واقعا کسانی که حالا خوشبین اگر باشیم به بعضی از این افراد که خیلی خوشبینانه با آنها رفتار بکنیم، از روی ناآگاهی و بیخبری آنها از مصادر اصلی بیان زندگی رسول علیه السلام است و عدم شناخت آنها به رسول الله صلی الله علیه و سلم و یا مطالعه کتاب‌هایی که به سبب و غرضی نوشته شده است و یا اینکه که این راجح‌تر به نظر می‌رسد دشمنی آنها نسبت به رسول صلی الله علیه و سلم و کینه و بغض آنهاست و از روی کینه و بغض و دشمنی صحبت‌ها را مطرح می‌کنند. وگرنه رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر اون پیامبر نازنین بر حق و حقیقت نمی بود، امروز بیش از 2 میلیارد انسان پیرو راه و روش و رسالت او نمی بودند. 2 میلیارد انسانی که حاضرن جان خود را برای او فدا کنند. هیچ شخصی در طول تاریخ بشر انقدر کشته و شیدا و فدایی نداشته است که محمد مصطفی علیه السلام دارد. 2 میلیارد انسان امروز افتخار می‌کنند که جزء امت محمد صلی الله علیه و سلم. هیچ نامی در طول تاریخ بشر انقدر طرفدار نداشته است که نام نازنین محمد صلی الله علیه و سلم دارد و هیچ انسانی در طول تاریخ بشر انقدر به زندگی او اهتمام داده نشده است، اهمیت داده نشده است که تفاصیل زندگی او بعد از رسالتش خصوصا برای ما ذکر گردد. آنچه در کتب سیرت و آنچه در کتاب‌های به نام سنت احادیث رسول صلی الله علیه و سلم ذکر شده همه نشانه بر این دارد که چقدر این امت، چقدر افراد این امت به پیامبرشان اهمیت دادن که حتی تعداد موهای سفید سر و صورت او را هم برای ما ذکر کردن که در فلان سال چند تار موی سفید در ریش مبارکش و یا در سر مبارکش مشاهده میشد. از لبخندش، از نگاهش، از نشستنش، از برخاستنش، از خوابیدنش، از بیدار شدنش، از هر آنچه که به زندگی او مرتبط بوده برای ما گفتن، از نحوه راه رفتنش،
از سخن گفتنش، از کلام او، از جملات او، از عتاب او، از محبت او، از تواضع او، از خشم او در میدان جنگ در برابر دشمنان، از عدالت او، از محبت او دفترها نوشتند. کتابها هزاران جلد درباره محمد مصطفی علیه السلام نوشته شده است و هیچ کس دیگری در طول تاریخ بشر این گونه به او اهمیت داده نشده است. محمد مصطفی علیه السلام که بعد از آمدنش مسیر کره زمین رو تغییر داد و تأثیرگذارترین شخصیت تاریخ بشر به اعتراف دشمنان او، مسلمانان که به جای خود دشمنان او هم اعتراف دارن که این شخصیت تأثیرگذارترین شخصیت تاریخ بشر بوده و هست. این ارسلناک بالحق، ای پیامبر من با حق و حقیقتی فرستاده شده، بشیرا و نذیرا، تا مژده دهی مؤمنان و پیروان رسالتت را، کسانی که به تو ایمان می آورند و دعوت و رسالت تو را می پذیرند، و نذیرا، و بیم دهی و بترسانی کسانی که با تو دشمنی می کنند، کسانی که با رسالت تو دشمن می شوند و راه تو را در پیش نمی گیرند. بشارت و نظارت یا تبشیر و انذار، تبشیر و انذار. رسالت رسول صلی الله علیه و سلم با دو ویژگی مهم در دعوت خود به پیش رفته است و ویژگی بشارت دادن و ویژگی ترساندن. این دو موضوع بشارت و انذار، مژده دادن و ترساندن، از اسالیب و روش‌های مهم دعوت انبیای الهی بوده است و رسول الله صلی الله علیه و سلم هم این رو به بهترین وجه ممکن انجام داده است. زیرا ما انسان‌ها طبیعت ما این هست که خوبی‌ها رو دوست داریم و از بدی‌ها خودمون رو دور می‌کنیم. هر آن چیزی که به نفع ماست ما رو دوست داریم، به سمت او میریم و هر چیزی که به ما ضرر میرساند از او خود رو دور می‌کنیم. این جزء طبیعت ما انسان هاست. ما این گونه آفریده شدیم، اشیایی رو دوست داریم، چیزهایی رو دوست داریم و در دور بر ما الله متعال قرار داده. در دنیا ما به اونها تمایل داریم و از اونها استفاده میکنیم، از اونها بهره میبریم، از اونها لذت میجوییم و اینها در زندگی ما وجود دارد. مواردی که ما دوست داریم و پیوسته به دنبال آن هستیم، تلاش میکنیم. در زندگی هیچ کسی نیست که اون فرد تلاش نکنه برای به دست آوردن خوبی ها، برای به دست آوردن لذت ها، آسایش ها، رفاه، امنیت، عدالت و هر آن چیزی که صفت خوب دارد. و نیست کسی که خود رو دور نکنه از چیزهایی که بد است، از چیزهایی که به او ضرر میرساند، از بیماری ها، از ظلم و ستم ها، از ناپاکی ها، از آن چیزی که به او ضرر میرساند، از خطر، از هلاکت، از بین رفتن. همین اینها ما خودمون رو دور میکنیم. حتی یک طفل شیرخواری که تازه زندگی رو یاد میگیره، یک باری که یک چیزی رو احساس کرد که خطر داره دیگه سراغش نمیره. به همین خاطر از اونجایی که این جزئی از طبیعت ما انسان هاست، انبیای الهی این موضوع رو در سرلوحه دعوت کار خود قرار دادن و چون ما دوست داریم چیزهای خوب رو و چیزهایی رو که برای ما لذت بخش است به سمت اون میرویم، از همین مسیر وارد شدن و آنجایی که چیزی به ما ضرر میرسونه ما از اون دوری میکنیم، باز ما رو از اون بیم دادن. به همین خاطر پیامبران آمدن، رسولا مبشرین و منذرین. الله متعال میفرماید پیامبران همه مبشرین و منذرین بودن، مژده دهنده بودن و بیم دهنده بودن. ما رو مژده میدهند به زندگی پاک در دنیا، مژده میدهند به زندگی لذت بخش در آخرت و بیم میدهند ما رو از زندگی سخت و تلخ و زندگی آمیخته با رنج و غم و پریشانی و درد و اضطراب و نگرانی در دنیا و ذلت و خواری و همچنین زندگی سخت‌تر در آخرت. این ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا. و می‌بینیم آیات مختلف قرآن کریم رو هم که این دو موضوع در کنار خود دارد. هر جایی وصفی از بهشت است در کنار او دوزخ ذکر می شود. هر جایی که لطف الله متعال ذکر می شود یا عذاب الهی ذکر می شود در کنارش غیر از او ذکر می شود. نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. بندگان من رو بگو، خبر بده که من الله با عظمت بسیار بخشنده و مهربانم، پشت سرش میاد و ان عذابی هو العذاب الالم، و عذاب من هم بسیار دردناک است. توصیف بهشت با توصیف دوزخ، بشارت به همراه انذار، اینها همیشه در رسالت انبیای الهی بوده و هست. این ارسلناک بالحق بشیرا
و نذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. و تو سوال نمیشوی، از تو پرسیده نمیشود ای محمد مصطفی علیه السلام عن اصحاب الجحیم، از کسانی که در دوزخ هستند. جحیم یکی از نامهای دوزخ است، آتش سوزان. اصحاب الجحیم یاران آتش. ای محمد من، ای محمد مصطفی، تو تلاش میکنی و دوست داری که اینها ایمان بیاورند، تو دوست داری اینها ایمان بیاورند. و انقدر رسول الله علیه السلام تلاش میکرد، حرص میخورد، ناراحت میشد از کفر دشمنانش، از دشمنی آنها، از اینکه با کفر از دنیا میرفتن که حد و حسابی ندارد. الله متعال برای تسلی خاطر ایشان بهشان فرمود که ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم. ای پیامبر من، کسی تو را ملامت نمی کند که چرا فلانی و فلانی رسالت تو را قبول نکردند و به دوزخ رفتند. تو درباره کسانی که کلام تو را نمیپذیرند مؤاخذه نخواهی شد. تو وظیفه تو گفتن است. و انما علیک البلاغ و علینا الحساب. وظیفه تو ای پیامبر من گفتن و رساندن است، تبلیغ کردن است. حساب کتاب وظیفه من الله با عظمت است. اون عهده من است. من الله با عظمت، حساب کتاب با من است. ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم. بازگشت همه آنها به سوی من الله با عظمت است و حساب آنها با من است. لیس علیک هداهم ولکن الله یهدی من یشاء. حتی هدایت به دست رسول الله صلی الله علیه و سلم نبوده است. هدایت به معنای نشان دادن راه فقط وظیفه انبیای الهی است، اما به معنای رساندن به اصل هدف و مقصد اون هدایتی است که الله متعال او را به دست دارد. پیامبران فقط راه را نشان میدهند، دعوتکاران فقط راه را نشان میدهند. اینکه کسی توفیق نصیب او بشود در این راه بیاید و یا نیاید، اون بر الله متعال برمیگردد. رسالت انبیای الهی گفتن، بشارت دادن و ترساندن است. هر کسی قبول کرد فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. هر کسی که بخواد قبول بکنه، هر کسی هم که نخواد قبول نکند. ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم. ای محمد من، درباره کسانی که دوزخی هستند از تو پرسیده نمی شود. انبیای الهی قاضی نیستند درباره آخرت افراد. انبیای الهی درباره بهشتی بودن و دوزخی بودن اونها تصمیم نمیگیرند. فقط الله متعال است که تصمیم میگیرد چه کسی به جنت میرود و چه کسی به بهشت میرود. اختیار جنت و بهشت فقط به دست الله متعال است، به دست هیچ کدام از انبیای او یا اولیای الهی نیست. اختیار جنت و اختیار دوزخ فقط به دست الله متعال است. الله متعال میفرماید شما وظیفه خودتون رو انجام بدید. وظیفه من و شما گفتن است. وظیفه یک دعوتگر گفتن است. یک دعوتگر وظیفه دارد که دعوت را به بهترین وجه ممکن با حکمت، با درایت، با کلام نیکو امر معروف بکند، با غیر از منکر و نهی از منکر بکند با معروف. امر معروف نباید با یک منکری انجام شود. نهی از منکر نباید با منکری بدتر از منکر اولی انجام شود. وظیفه یک دعوتگر امر معروف و نهی از منکر است. اینکه کسی قبول میکنه یا قبول نمیکنه این دیگه به من ارتباطی ندارد. به من دعوتگر، به توی دعوتگر این مرتبط نیست. فانما علیک البلاغ و علینا الحساب. آنچه بر یک دعوتگر، آنچه بر یک پیامبر واجب بوده، بر یک دعوتگر واجب است رساندن کلام حق است، گفتن حقیقت است. اینکه کسی میپذیرد یا نمیپذیرد آن دیگر از اینجا بعد وظیفه دعوتگر نیست. اونجا دیگه الله متعال به کسی توفیق بده هدایت می شود، ندهد هدایت نمی شود. حساب کتاب او بر الله متعال است. در طول دعوت انبیای الهی ما می‌بینیم کسانی رو که رسول الله علیه السلام فرمود که انبیای روز قیامت میآیند و به همراه او چند امتی است. نبی میآید 2 امتی دارد، نبی 1 امتی دارد، نبی میآید و هیچ امتی ندارد. پیامبری میآید روز قیامت هیچ کسی به او ایمان نیاورده است، 1 نفر هم حرف او را قبول نکرده است. آیا این پیامبر در دعوت خود کوتاهی کرده است؟ کلا و حاشا. وظیفه خود را انجام داده. وظیفه ما گفتن است. وظیفه ما گفتن است. نشود که یک جایی یک فردی بگه خب من رفتم صحبت کردم 1 نفر آمده بود، 2 نفر آمده بود، من صحبتی مطرح میکنم صحبت من رو 2 نفر گوش میکنه، 10 نفر گوش میکنه، 100 نفر گوش میکنه، تعداد فالوورای من کم است. اون تعبیری که امروزه متاسفانه خیلی استفاده میشه.
هدف یک دعوتگر نباید این باشد که من کسانی که مخاطب من هستن اگر زیاد دیدن خب ادامه میدم، اگر کم دیدن، اگر کم شنیدن من قطع میکنم. نه، همچین چیزی مطرح نیست. هدف این نیست که من افرادی که میآیند روز به روز بیشتر و بیشتر بشن. بله، انسان باید از اسبابی استفاده بکنه تا بتواند صدای خود رو به جمع بیشتری از افراد برساند. اما اگر صحبت‌های من رو عده‌ای نپسندیدن، نپذیرفتن، نباید من دست از این راه بردارم. نوح علیه السلام 950 سال دعوت میده، بنده مثال میفهمد آمن معه الا قلیل. کسانی که با ایمان آوردن بسیار کم بودن، بسیار اندک بودن. قلیل در لغت عرب برخی از مفسرین گفتن به زیر 40 نفر حساب میشه. 40 نفر دیگه بسیار کم نیستن، زیادن. برخی گفتن که نهایتش 70 نفر، زیر 70، چون کلمه 70 در لغت عرب برای کثرت استفاده میشه. استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن یغفر الله لهم. علی متعال در سوره توبه درباره عبدالله بن ابی و اینکه مرد و رسول الله علیه السلام برای به درخواست فرزندش طلب استغفار کرد، علی متعال فرمود ولو اینکه 70 مرتبه هم برای او طلب استغفار بکنی من الله بعضی تو رو نمیبخشم. اونجا مراد از 70 کثرت بود، یعنی هر چقدر هم که زیاد تو استغفار بکنی. 70 خیلی است. یعنی آنچه کسانی که به نوح علیه السلام ایمان آوردن یقینا زیر 70 نفر بودن. شما 950 رو تقسیم بر 70 بکنید حدوداً 14 سال یا 13 سال یک نفر. هر 13 سال یک نفر به نوح علیه السلام ایمان آورده است. بلکه پیامبرانی بودن که اصلا هیچ کسی به آنها ایمان نیاورده است. وظیفه دعوتگر این است که ما فقط وظیفه ما این است که میگوییم و وظیفه ما یک موضوع دیگر رو هم اینجا در نظر داشته باشیم. ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم. ما قاضی نیستیم درباره آینده انسان ها. ما حق نداریم درباره بعد از مرگ انسان ها حکم بکنیم، درباره بهشتی بودنش یا دوزخی بودنش حکم بکنیم، مگر آن چیزی که به نص صریح آیات قرآن ثابت است. آن کسانی که ثابت شده این فرد از دنیا رفته و با کفر از دنیا رفته. کسی که ثابت شده با کفر از دنیا رفته، ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس اجمعین خالدین فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. در آیه 161 به 162 مبارکه واقعا میفهمد. اما کسانی که هنوز نمردن ولی اینکه کافر هستند، هنوز نمردن، درباره اونها نمیشه حکم کرد. چه بسا که شاید ایمان آورد و مؤمن شد و مسلمان شد. و درباره مسلمانی هم که وجود دارد نمیشه گفت که این آدم بهشتی است. ما از عاقبتش خبر نداریم. نمیدانیم که عاقبت این چگونه خواهد شد. به همین خاطر ما درباره افراد به عنوان بهشتی بودن و دوزخی بودن آنها کسانی که زنده هستند ما قاضی نیستیم. وظیفه ما نیست که بگیم این بهشتی است این دوزخی است. این وظیفه ما نیست. حساب کتاب اعمال آنها وظیفه ما نیست. وظیفه یک دعوتگر گفتن حقیقت است. این گناه است. این عمل بد است. این عمل گناه است. با توجه به آیات، با توجه به روایات، این عمل، این فعل، این قول، این اعتقاد، باور درست نیست. گناه است. باطل است. اما کسی که انجام میدهد خودش میداند و خدایش. اینکه الله متعال با او چه معامله خواهد کرد، اینکه توبه میکنه، توبه نمیکنه، ما تشویق میکنیم به توبه، تشویق میکنیم به پرهیز از گناهان. اما اینکه او توبه کرد نکرد پیش الله متعال چه جایگاهی دارد، چه جایگاهی ندارد، اون موضوعی است که فقط به الله متعال مرتبط میشود. فقط الله متعال است در این باب تصمیم میگیره. کسی که هنوز از دنیا نرفته است ما حق نداریم درباره او، درباره بهشتی بودنش یا دوزخی بودنش صحبت کنیم. حتی اگر از دنیا رفته مسلمانی است، از دنیا رفته است، درباره بهشتی بودن او نمیتوانیم یقین داشته باشیم، چون نمیدانیم که در باطن او آیا واقعا اعتقاد سالمی داشته است یا نداشته است. پس این موضوعات رو بگذاریم برای الله متعال. ما درباره دیگران حکم نکنیم. آنچه که احکام شرع است آن رو مطرح میکنیم. بقیه رابطه انسان‌ها با پروردگارشون رو دخالت نکنیم، درباره از طرف الله متعال صحبت نکنیم. آن چیزی رو که الله متعال نگفته است، آنچه الله متعال گفته است ما اونجوری رو مطرح میکنیم. اما جایگاه افراد نزد الله متعال تقوا در قلب است و این رو فقط الله متعال میداند. این رازی است بین الله متعال و بنده‌اش که کدام یکی از بندگانی که هستن نزد او محبوب تر است از یکی دیگر. من تو هیچ وقت نمیدانیم این رو. این رازی است که بین بنده و الله متعال است. این که جایگاه یک فردی نزد الله متعال از دور بری های من کدوم بالاتر است کدوم پایین‌تر است من نمیدانم، تو هم نمیدانی. در این موضوعات دخالت نکنیم. اینها رو بسپاریم به الله متعال. اینها برای الله متعال است. رابطه الله متعال با بندگانش را ما قضاوت نمی‌کنیم. مگر بله آیات صریح گفته است کسانی که کفر کردند با کفر از دنیا رفتند و مردند و کافر از دنیا رفتند
اولئک علیهم لعنت الله و الملائکه و الناس اجمعین. لعنت الله، ملائکه و مردم انس و جن بر آنهاست. در دوزخ میمانند، جاودانه میمانند، هیچ عذاب آنها تخفیف داده نمیشود. الله متعال فرموده بله آنچه که صریح واضح مشخص است، بله این موضوع واضح است. هر کسی با کفر از دنیا برود، با شرک علنی از دنیا برود، یقینا کافر بوده، یقینا مشرک بوده، شکی در این نبوده باشد، اون موقع میشود درباره او صحبت کرد. اما درباره غیر او نمیشود صحبت کرد. خصوصا کسی که زنده است هیچ وقت نمیشه درباره او صحبت کرد، حتی کافرش، حتی مشرکش، چون عاقبتش رو ما خبر نداریم که عاقبت توبه میکنه یا توبه نمیکنه، چه کافرانی که توبه نکردن، چه ظالمانی که توبه نکردن و بعد انسان‌های خوبی شدن. الله متعال میفهمد ای پیامبر من، ان ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. درباره کسانی که به دوزخ رفتن تو ملامت نمیشی، خودت ناراحت نکن. شما خودت رو ناراحت نکن که فلانی چرا حرف تو رو گوش میکنه و یا گوش نمیکنه. رسول علیه السلام بسیار تلاش داشت تا کسانی که در عصر زمانه ایشان بودند، یهودیان، مسیحیان، ایمان بیاورند. از هر تلاشی فروگذار نمی‌کرد. میرفت با آنها صحبت می‌کرد. توهین‌های اونها رو، اهانت‌های اونها رو، تمسخرهای اونها رو گوش می‌کرد، تحمل می‌کرد. و این صفت یک دعوتگر است. وقتی که نیت خالصانه باشه، از فحش، از توهین، از تحقیر نباید طرف بترسد و مسیر رو خالی بکنه و یا ناراحت بشه، چون در مسیر الله متعال است، برای کسب رضای الله متعال است. الله متعال در آیه 120 خطاب به رسول علیه السلام در قدم اول و خطاب به کل امت اسلامی برای ما حقیقت آنچه که در قلب یهودیان و مسیحیان هست رو اهل کتاب به صورت عموم با ذکر یهودیان و نصارا مسیحیان برای ما بیان می‌فرماید که ای مسلمانان، خیلی واضح، صریح، روشن برای شما بیان می‌کنم یهودیان و مسیحیان چه احساسی نسبت به شما دارند، چه می‌خواهند از شما. خلاصه کلام الله متعال خطاب به پیامبرش می‌فرماید در وهله اول و خطاب به من و شما و کل مسلمانان در طول تاریخ. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. ای مسلمانان، ای پیروان محمد مصطفی علیه السلام، این آیه را خوب گوش کنید، حفظ کنید، بنویسید، به دیوار خانه‌تان بزنید، به فرزندانتان یاد بدهید تا دشمنان خود را بشناسید. هر کسی که در میدان نبرد دشمن خود را نشناخت شکست می‌خورد. آیه 120 سوره مبارکه بقره. الله متعال می‌فرماید ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. هرگز راضی نمی‌شوند، لن ترضى، هرگز راضی نمی‌شوند عنک، از تو. اون لحظه‌ای که این آیه نازل شد بر قلب نازنین محمد مصطفی علیه السلام، خطاب خود شخص پیامبر است. ای محمد من، ای محمد مصطفی، یهودیان و مسیحیان هرگز از توی محمد مصطفی که بهترین انسان در اخلاقی، بهترین انسان در ایمانی، عادلترین انسانها در رفتاری، انسانی هستی که یک ذره نقطه ضعف در زندگی تو وجود ندارد. ظالم نیستی، دروغگو نیستی، فاسق نیستی، تو انسان متجاوزی نیستی، انسان بدی نیستی، یک نقطه ضعف هم در زندگی تو وجود ندارد. علاوه بر این که وقتی میگوید در مطالعه عنک، تو ای پیامبر من، این پیامبر وحی الهی بر او نازل میشه، این پیامبر کتاب آسمانی دارد، این پیامبر رسالت الهی دارد، این شخصیت حکیم، این شخصیت معتدل، این شخصیت نازنین، این شخصیتی که بهترین در طول تاریخ بشر بوده است، بهترین انسان، عاقل‌ترین انسان، زیباترین انسان، مؤمن‌ترین انسان، عادل‌ترین انسان. در برابر این ذات نازنین الله متعال می‌فرماید یهودیانی که تو این همه تلاش داری اونها رو برگردانی به مسیر توحید، به اصل باور رسالت انبیای الهی، هرگز از تو راضی نمی‌شوند. اینها قبول نمی‌کنن است. هرگز از تو راضی هم نمی‌شوند حتی تتبع ملتهم ولن ترضى عنك اليهود، نه یهودیان، ولا النصارى، و حتی مسیحیان هم. فکر نکنید فقط یهودیان، حتی مسیحیانی که باز در جای دیگری از قرآن کریم الله متعال در سوره مبارکه مائده می‌فرماید ولا تجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود والذین اشركوا. بدترین دشمنان مسلمانان یهودیان هستند و مشرکان
ولتجدن اقربهم موده للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارى. و مهربانترین آنها در رفتار با مسلمانان، یعنی ضررشون کمتر است، کسانی هستند که نصارا خود را مینامند، مسیحیان. الله متعال فرمود حتی همون مسیحیانی که ضررشان به شما کمتر است، همانها هم از شما به این راحتی راضی نمیشن. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. هیچ وقت یهودیان، مسیحیان از توی محمد علیه السلام راضی نمیشوند، از پیروان توی محمد راضی نمیشوند، از توی مسلمان راضی نمیشوند، از توی مؤمن به قرآن کریم راضی نمیشوند. حتی تتبع ملتهم، تا وقتی که تو پیرو ملت آنها نباشی. ملتهم، ملت یعنی چی؟ ملت یعنی اعتقاد، ملت یعنی باور، ملت یعنی دین، ملت یعنی آیین. ملتهم، الله متعال نفرمود که ملتیهم، دو تا ملت، یهود، نصارا، ملتهم، ملت مفرد به کار برده، دو طایفه رو ذکر میکنه، یهود و نصارا. و با توجه به این که در آیات گذشته آیه 113 فرمود و قالت الیهود لیست النصارى علی شیء، یهودیان میگن نصارا، مسیحیان هیچ عددی نیستن، هیچ اعتقادی درستی ندارن، موحد مسلمان نیستن، کافرن، به دوزخی هستن. و قالت النصارى لیست الیهود علی شیء، نصارا میگفتن یهودیان عددی نیستن، بر هیچ باور اعتقادی نیستن. و در آیه 112 فرمود و قالت الیهود و النصارى و قالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى، یهودیان میگفتن فقط یهودی بهشت میره، مسیحی میگفتن فقط مسیحی بهشت میرود. با این وجودی که این همه دشمنی بین اینها بود و هست، اینها دشمن همند، یهودیان دشمن مسیحیان در اعتقاد، یهودیان خود را عیسی علیه السلام را کافر میدانند، نعوذ بالله ولد و زنا میگویند، میگن در قعر دوزخ میسوزد و بانو مریم را متهم به زنا میکنند، معاذ الله. و مسیحیان یهودیان رو قاتل عیسی علیه السلام حساب میکنند. با وجود این همه دشمنی که اینها دارند، الله متعال میفرماید نه یهود نه مسیحیان هرگز از شما راضی نمیشوند تا وقتی که ملت آنها را پیروی نکنید، دین آنها. نه فرمود دو دین آنها، دین آنها، یک دین، یک ملت. الله متعال در این آیه یهود و نصارا را یک ملت خوانده. الکفر ملت واحده، کفر یک ملت است، دنیای کفر همه یک ملتن. الله متعال میفهمد یهود و نصارا یک ملتن، با وجود همه اختلافاتشان، همه دشمنی هایشان، یک ملتن، یک دینن، یک دین جدا هستن. حتی تتبع ملتهم، تا وقتی که پیرو ملت آنها نشوی. ملتهم، ای پیامبر، ای مسلمان، ای پیرو پیامبر، ای کسی که قرآن میخوانی، هرگز یهودیان و مسیحیان از تو راضی نمیشوند تا وقتی تو پیرو ملت، دین، آیین و اعتقاد آنها نگردی. الله متعال یهودیان و مسیحیان رو یک ملت میداند، یک کفر، ملت کفر. نفرمود ملت شما، فرمود ملت آنها، یعنی اونها دینشون با ما فرق میکنه، اونها یک دین دیگری فعلا دارن، ما دین دیگری داریم. آنها به مسیر دیگری رفتن، آنها از مسیر اصلی خارج شدن، از رسالت انبیاء الهی به بیراهه رفتن. آنها اصل توحید رو تحریف کردن. حتی تتبع ملتهم. یک یهودی، یک مسیحی وقتی از توی مسلمان راضی میشه که تو هم مثل او بشی، هیچ وقت دیگه از تو راضی نمیشه، هیچ وقت از تو راضی نمیشود تا وقتی که تو مثل اونها بشی. هر وقت تو مثل اونها شدی از تو راضی میشود. کسانی که صحبت از تقارب ادیان میزنند، جمع شدن ادیان با هم، بیایید این آیه را بخوانید. الله متعال میفرماید یهودی و مسیحی از شما مسلمان هرگز راضی نمیشود تا وقتی تو هم به دین آنها بروی. دین آنها، نگفت تا دین شما، آنها، یعنی دین آنها فعلا با ما فرق میکنه. آنها به انحراف کشیده شدند. آنها رسالت انبیای خود را، موسی علیه السلام و بقیه انبیاء بنی اسرائیل رو تحریف کردند. آیات فراوانی تا اینجا الله متعال در ابتدای قرآن برای ما ذکر کرده است. این آیه 120 است. از آیه 40 80 آیه قبل از این
الله متعال برای ما از بنی اسرائیل گفت و از جنایات آنها و از کفر آنها و دشمنی آنها با انبیای الهی، تهمت ها و اهانت آنها به الله متعال و این همه دلایل برای کفر و شرک آنها ذکر کرد، هر دو گروه، مسیحیان و یهودیان. و در پایان الله متعال فرمود اینها از شما راضی نمیشوند تا وقتی شما مثل آنها بشوید. کجایند کسانی که ساده لوحانی از امت اسلامی که گمان میکنند اگر ما در برخی از موارد پذیرفتیم آنچه مسیحیان و یهودیان میگویند، دست از سر ما برمیدارند. دولت مردان ما، سیاستمداران ما اگر فکر میکنند که یهودیان و مسیحیان، غرب و جهان غرب از شما راضی خواهد شد تا وقتی تو مثل او یهودی و مسیحی نشی، ملت او رو قبول نکنی، به ملت محمد مصطفی علیه السلام و به قرآنت و به اعتقادت پشت نکنی، از تو راضی نمیشه. به معنای دیگر اگر یک روزی یهودی یا مسیحی آمد و از اسلام تو تعریف کرد و گفت این اسلام خوبی است، ما راضی هستیم از این اسلام معتدل، دو حالت بیشتر نداره. یا دروغ میگوید، چون الله متعال میفهمد ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، یهودیان و مسیحیان هرگز از تو راضی نمیشن مگر اینکه تو هم مثل اونها تابع ملت اونها، دین اونها و آیین اونها بشوی. این رو محمد مصطفی علیه السلام فرمود. یعنی محمد مصطفی علیه السلام که اصل دین است دیگه، اصل دین است. معتدل، آیا رسول الله علیه السلام افراطی بوده؟ اصل دین است. امت وسطا، قرآن فرمود و کذالک جعلناکم امة وسطا، شما یک امت میانه رو هستید. رهبر این امت محمد مصطفی علیه السلام است. وقتی که یهود و نصارا از رهبر امت راضی نمیشه، تا وقتی که رهبر امت یهودی و مسیحی نشه و بعد بیاید و بگوید ما از فلان روایت اسلام، فلان گروه، فلان حزب، فلان طایفه، این اسلام میانه رو است، این اسلامی است که ما تایید میکنیم، یا دروغ میگوید یا اون اسلام مشکل دارد. امکان ندارد که یهود و نصارا اسلام حقیقی را تایید کند. بخوانیم این آیه را، آیه 120 سوره مبارکه بقره. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، نه یهودیان نه مسیحیان از توی پیامبر محمد مصطفی هرگز راضی نخواهند شد حتی تتبع ملتهم. کی میتواند ادعا بکنه که اسلام رو بهتر از محمد مصطفی فهمیده است؟ اگر کسی این ادعا رو بکنه که کافر است. یعنی چی کسی ادعا بکنه من از محمد دینش رو بهتر فهمیدم؟ یعنی تو بهتر از پیامبری؟ دین حتی، حالا شاید بعضی بگن خب افراط میکنن، عده منظور از مسیحیان افراط یک عده است. اینجا قرآن میفهمد محمد، دین محمد، خود محمد مصطفی هستن. نگذاریم ما رو بازی بدن با این الفاظ بیجا که افراطگرایی دینی، افراط فلان، اسلام فلان، اسلام فلان، اسلام فلان. اسلام محمد مصطفی علیه السلام خالص، بدون هیچ گونه انحراف، بدون هیچ گونه افراط، بدون هیچ گونه تفریط، بدون هیچ گونه بدعت، بدون هیچ گونه خرافات. اصل اسلامی که محمد مصطفی علیه السلام داشت رو الله متعال میفهمد یهودیان و مسیحیان اصل اسلام خود محمد مصطفی را قبول ندارن، چون خود شخص محمد مصطفی علیه السلام رو خطاب قرار میدن. نمیتونن ولن ترضى عنك، از تو ای محمد، از تو و دینت هرگز راضی نمیشه یک یهودی یا یک مسیحی تا وقتی تو محمد مثل اونها بشی. وقتی اسلام محمد صلی الله علیه و سلم که اصل اسلام است، که اصل اعتدال است، اون رو قبول نکنه و اسلام دیگری رو قبول کنه، معناش چی است؟ این اسلام محمد نیست. اگر اسلام محمد می بود که یهود قبول نمیکرد. ولن ترضى عنك، از توی محمد، اسلام تو، دین تو، باور تو، ملت تو، آیین تو، یهود و نصارا راضی نمیشوند تا وقتی مثل اونها بشی. پس هر وقت یهودی و مسیحی از مسلمانی راضی است، از اسلام او راضی است، یا دروغ میگوید، ناراض است ولی منافع او ایجاب میکنه فعلا دروغ بگه تا او رو جذب کنه بعداً ضربه بزنه، یا دروغ میگوید
یا آن فرد اسلامش مشکل دارد، اسلام محمد نیست. چون اگر اسلام محمد بود امکان نداشت که یهود و نصارا اسلام محمد را بپذیرد. بگذارید این شعارهای بی جای دهن پر کنه اسلام افراطی و اسلام افراطی، شعارهایی که برای بازی دادن من و شما درست کردن. قرآن میفهمد اسلام محمد رو قبول ندارن، نه خود محمد صلی الله علیه و سلم رو قبول ندارن. و والله اگر محمد مصطفی علیه السلام همین الان به دنیا برگردد، بیاید خودش حکومت بکند، قرآن رو با آن عدالتش، با آن حکمتش، با آن عدلش، با آن علمش، با آن خلق زیبایش اجرا بکنه، یهودیان و مسیحیان اولین کسانی هستند که با اون مبارزه میکنند، همان گونه که با اون مبارزه کردند. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. بازی نخوریم. این قرآن است. حالا کسی میخواد قبول بکنه، کسی میخواد قبول نکنه. این کلام شخص من نیست. این کلام الله متعال است. هیچ کسی بهتر از خالق انسانها بندگان او را نمیشناسد. هیچ کسی بهتر از الله متعال یهودیان و مسیحیان را نشناخته است. این افراط نیست، این عین حقیقت است. کسی که این رو قبول نمیکنه، خب نگه مسلمانم دیگه، بگه خب نعوذ بالله این آیه قرآن اشتباه میگه، نعوذ بالله الله متعال نفهمیده، من بهتر شناختم اینها رو. این اعتقاد ماست. این آیه به ما میگوید که ای مسلمان بدان ارتباط تو با مسیحیان و یهودیان، شما در میدان در برابر مسیحیان و یهودیان، جنگ شما جنگ اقتصاد نیست، جنگ شما جنگ سیاست نیست، جنگ شما جنگ مسائل، جنگ اعتقاد است. نبرد اعتقاد است. اونها با شما مشکل اعتقادی دارند، اونها شما رو نمیخواهند. مگر در همین آیه 114 ندیدیم که الله تعالی اشاره کرد به تخریب مساجد؟ چه ساده لوح هست اون کسی که با دشمن مسلمانان سر میز بنشیند و گمان بکنه که از او بین خیر میرسد. جنایتکار آن کسی است که روی یک میز با قاتل کودکان غزه بنشیند. چند هزار کودک کشته شدند، چند هزار زن و کودک سر بریده شدند، آتش زده شدند با بمب‌های یهود و نصارا در غزه. بعد کسی بیاید و بگوید که یهودیان و مسیحیان اینها خیر ما رو میخواهند. نه، ما اگر مقداری با اونها بنشینیم سر میز مذاکره، قرآن به ما گفته تعالوا الی کلمة یا اهل الکتاب تعالوا الی کلمة سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا الله. بله، قرآن گفته بیایید ای یهودی چرا مشرکی تو، بیا مسلمان شو. قرآن میفهمد بیا مسلمان شو، بیا به قرآن ایمان بیاور، بیا به محمد مصطفی ایمان بیاور. ای اهل کتاب، مگر در تورات نیامده بود که پیامبر آخر زمان می آید؟ مگر در انجیل نیامده بود که پیامبر آخر زمان محمد مصطفی می آید؟ چرا ایمان نمی آورید؟ چرا شرک می کنید؟ چرا از راه در رفتید؟ کجا اون آیه، کجا و این ادعا کجا؟ اون آیه میگوید برگردید به اصل دین، به اصل رسالت انبیای الهی، دشمنی با انبیای الهی رو بگذارید کنار. چرا به پیامبر بعدی ایمان نمی آورید؟ ای یهود چرا به پیامبر بعدی عیسی ایمان نیاوردی؟ ای نصارا چرا به پیامبر بعدی که محمد مصطفی است ایمان نیاوردی؟ ای یهود چرا به محمد مصطفی ایمان نمی آوری؟ اون آیه این رو میگوید. فریب نخوریم با این شبهات. در همین سوره در آیه 105 الله متعال میفهمد ما یود الذین کفروا من اهل الكتاب ولا المشرکین ان ينزل علیکم من خیر من ربکم. کافران اهل کتاب، کافران که همون اهل کتاب هستند، همون مشرکان، نمیخوان هیچ خیری به شما برسد از سوی الله متعال. این همه آیات در قرآن کریم درباره این موضوع است. این آیات به ما میفهماند که شما دوست خود رو بشناسید. اینها خیرخواه شما نیستن، اینها دوست شما نیستن، اینها به دنبال خیر شما نیستن. با اینها دست دوستی ندید که از قلب اینها رو قلباً دوست داشته باشید. با اینها اسرارتون رو شریک نکنید. اینها رو در حکومت خود شریک نکنید. اینها رو در ثروت خود شریک نکنید. اینها رو در سرنوشت خود شریک نکنید. اینها رو ندید. اینها دشمن شما هستند. اینها خیرخواه شما نیستن. اینها شما رو نمیخواهند، دین شما رو نمیخواهند، ملت شما رو نمیخواهند. چه نیازی شما دارید که باید برید با اینها دوست بشید؟ با مسلمانان دوست بشید، با موحدین دوست بشید، با مشرکین دوست نشید، با یهود دوست نشید، با نصارا دوست نشید. با همدیگر اتفاق بکنید. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. انما المؤمنون اخوه. مؤمنان شما با همدیگر برادر هستید، با همدیگر باشید.
این آیه این را میخواد بگوید که سرنوشت خود رو به اونها نسپارید. سرنوشت خود رو به دست یهود ندید، سرنوشت خود رو به دست نصارا ندید. خودتون قدرت پیدا کنید، خودتون متحد بشید، سلاح آماده بکنید. وعدوا لهم ما استطعتم من قوة و رباط الخیل. اینا دشمنان الله متعال هستند، اینا برای الله متعال فرزند قائل هستند. اینها به تحریف بردن رسالت انبیاء الهی رو. اینها دشمنان پیامبران الهی بودن، پیامبران الهی رو کشتن. یهود میگوید من عیسی رو کشتم، گرچه این داشت باطل است، عیسی کشته نشده است، به آسمان رفته است. این همه آیات تا اینجا در ابتدای قرآن کریم. ما الان در آیه 120 سوره مبارکه بقره هستیم. از ابتدای قرآن کریم تا الان همیشه هر چه آیه است درباره منافقین است، درباره مشرکین است، درباره یهود است، درباره نصارا است. چرا این همه آیه؟ نزدیک یک جز ما رسیدیم الان همش درباره همین هاست، فتنه های اینها، دشمنی های اینها، تاریخ شوم اینها، تا به ما نشان بده در الله متعال که بفهمید حقیقت دنیا رو. اینها از راه به در رفتن. اینا هیچ نسبتی به انبیاء الهی ندارن فعلا. آنهایی که امروز هستن بعد از نزول قرآن تا به امروز و در آینده، اینا هیچ نسبتی به رسالت انبیاء الهی ندارن. اینا هیچ ارتباطی با وحی الهی ندارن. اینا هیچ ارتباطی با توحید ندارن. اینا از راه به در رفتن. بفهمید این موضوع، درک کنید این موضوع. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. هرگز یهودیان و مسیحیان از توی مسلمان راضی نخواهند شد. حتی تتبع ملتهم. تا وقتی که تو مثل اونها بشی، دینت رو ول کنی، اصلا قرآن رو پشت بیندازی، محمد مصطفی علیه السلام رو رد بکنی، بری بشی یکی مثل اونها، اون موقع برای تو آدم خوبی میشی. اگر این آیات رو خواندی اون موقع تو میشی افراطی، تو میشی تروریست. این شعار اون هست. الله متعال میفرماید قل، با آنها بگو، شما از یهود و نصارا دندان طمع ببارید. قل ان هدی الله هو الهدی. بگو آن هدایت الهی، دین مبین اسلام، توحید، قرآن کریم، رسالت محمد علیه السلام، هدایت حقیقی این دین است که باید از او پیروی کنید. هدایت، قل ان هدی الله، دین الله متعال، هدایت حقیقی، اسلامی که الله متعال فرستاده، هو الهدی. این از هدایت. هدایت آن چیزی است که در اسلام آمده است. توحید، یگانگی، نه نسخه تحریف شده و نسخ شده و منسوخ شده ای که امروزه به دست یهودیان و مسیحیان است. بله یک روز اینها در زمان موسی علیه السلام عده‌ای از آنها موسی ایمان آوردن، تمام مسلمانان وقت بودن. بعد از آن که عیسی علیه السلام آمد، هر کسی به ایشان ایمان نیاورد دیگه کافر شد، از راه به در رفت. بعد از اینکه محمد مصطفی علیه السلام آمد، هر کسی که به او ایمان نیاورد از راه خارج شد. الان تمام، هر کسی که محمد مصطفی علیه السلام ایمان ندارد دیگر او مسلمان گفته نمی شود، دیگر او موحد گفته نمی شود. او از راه به در رفته است. اسلام هست، از ابتدا بوده است، انبیاء الهی این مسیر رو داشتن و الان محمد مصطفی علیه السلام رهبری این مسیر را به عهده دارد. همه باید بیان زیر چتر او، زیر پرچم او. هر کسی نیامد از این راه به در رفته است. قل ان هدی الله هو الهدی ولئن اتبعت، اگر پیروی کردی، اهواءهم، از هوا و هوس آنها، عقاید باطل و نادرست آنها، بعد الذی جاءک من العلم، بعد از اینکه دانستی و شناختی آنها را، علم به تو رسید، خوب الله متعال اونها رو برای تو معرفی کرد، حقیقت آنها رو درک کردی، فهمیدی. ما لک من الله من ولی ولا نصیر. اگر بعد از این بیانهای واضح، آشکار، بیان اعتقاد آنها، خرافات آنها، بدعات آنها، انحرافات آنها، کفریات آنها، شرکیات آنها، خارج شدن اونها از دین، یک ملت جدید و دین جدیدی برای خود ایجاد کردن، با این وجود باز هم پیرو و هوا و هوس آنها شدی، به جای اینکه از اونها دوری بکنی، اون موقع در برابر الله متعال ما لک من الله من ولی ولا نصیر، نه اون موقع فریادرس و سرپرستی خواهی داشت در برابر عذاب الهی و نه کسی تو را نصرت خواهد کرد. چون در سوره مبارکه مائده آیه 51 میفرماید یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، یهودیان و نصارا را به دوستی نگیرید، و من یتولهم منکم فانه منهم، کسی از شما آنها را به دوستی بگیرد یکی از خود آنهاست. این اعتقاد ماست. این بی معنی نیست که ما شمشیر برداریم در خیابان هر کسی رو دیدیم بزنیم کلاهاشو. این برداشت سونش از صحبت من. نه این نیست.
این معناش این نیست که ما هر کسی یهودی بود و مسیحی بود ما برداریم بزنیم به خاطر اینکه یهودی است، به خاطر اینکه مسیحی است، به خاطر اینکه مشرک است بزنیم بکشیم. نه، کلا باشه، همچین اجازه‌ای نداریم ما. در میدان جنگ هر کسی بر علیه ما به جان، مال و آبروی ما دست دراز کرد، به خاندان، به خانه ما، به سرزمین ما، بله دستشو قطع می‌کنیم. اونجا میدان جنگ است. اما کسی به جان، مال، آبروی ما دست دراز نکرد، به سرزمین ما کاری نداشت، ما با کاری نداریم. جان، مال و آبروی او در حفظ است، امان است. بحث این نیست. اینجوری برداشت نشه که منظوری نیست که شمشیر بگیریم، تفنگ بگیریم، به جان یهود و نصارا بیفتیم. کلا هاشو. معنا این نیست. نه این نیست. معنا این است آقا اینا خیرخواه شما نیستن. فریب آنها رو نخورید. اونها با شما در دین اعتقاد مشترک نیستن. اونها یک ملت دیگه هستن، شما یک ملت دیگه. اونها از اسلام خارج شدند. بله، زمان انبیای خودشان بودن، الان نیستن. آنها در یک دنیای دیگر، در یک ملت دیگر، دین دیگرن، شما در یک ملت و دین دیگر. اونها خیرخواه شما نیستن. اونها میخوان شما مثل اونها بشوید. اونها نمیخوان شما موحد بمانید. اونها نمیخوان شما مسیحی داشته باشید، عبادتی داشته باشید. اونها نمیخوان شما انسان صالح و پاکی باشید. اونها نمیخوان شما مثل خود اونها باشید. سرنوشتتون رو به اونها نسپارید، به اونها اعتماد نکنید. با اونها دوستی نکنید. اونها رو رفیق جانی خود نگیرید. محرم اسرار خود نشمارید. سرنوشت خود رو به اونها نسپارید. صحبت این است. اینجوری برداشت نشه که بگن آقا شما مردم رو تحریک میکنید به کشتار و فلان. نه، اینه کسی حق ندارد بدون، هیچ مسلمانی حق ندارد بدون دلیل به جرم کافر بودن، مشرک بودن یک فرد دیگر به جان، مال و یا آبروی او دست دراز کند. کلا باشه. تا وقتی او به جان، مال و آبروی او دست دراز نکرده است. هیچ کسی. این یک بحث اعتقادی است. این اعتقاد است، بحث علمی است. او من رو کافر میدانه، من اون رو کافر میدانم. من کلام قرآن کریم، کلام الله رو میخوانم. من کلام پیامبر الله رو میخوانم. من آن چیزی که در تورات آمده بوده، در انجیل آمده بوده، در قرآن آمده مطرح میکنم. آن چیزی که همه انبیاء الهی گفتن مطرح میکنم. او چی مطرح میکنه؟ هیچ دلیلی نداره برای رد من. من از کلام الله برای رد او دلیل دارم. او برای رد من چه دلیلی دارد؟ هیچ دلیلی ندارد. بلکه آنچه نزد اوست و کتمان کرده تایید کار من است که پیامبر میآید باید به او ایمان میآورد ولی ایمان نیاورد. الله متعال میفرماید خب آیا همه این یهودیان و نصارا هیچ کدوم دیگه امیدی به ایمانشان نیست؟ در آیه بعد الله متعال میفرماید الذین آتیناهم الکتاب، کسانی که الله متعال به آنها کتاب داده است. در یک روایت تفسیری اینجا مراد اهل کتاب است، چون در آیه قبل درباره اهل کتاب یهود و نصارا صحبت شد. کسانی که الله متعال به آنها کتاب داده است از مسیحیان و یهودیان، یتلونه حق تلاوته و یتلونه تلاوت میکنن او رو. یک معنای یتلونه تلاوت میکنن، تلاوت میخوانن. حق تلاوته میخوانند و حق تلاوت رو ادا میکنن. میخوانند، میفهمند، تدبر میکنن، تعقل میکنن در اصل تورات، در اصل انجیل. و اولئک یؤمنون به، آنها ایمان میآورند بهی، به قرآن، یا بهی به رسول الله علیه السلام. هستند از مسیحیان و یهودیان کسانی که مسلمان میشوند و مسلمان شدند. در زمان رسول الله علیه السلام عبدالله ابن سلام عالم بزرگ یهود در مدینه آمد، به رسول الله علیه السلام ایمان آورد. و هستند مسیحیانی که به رسول الله علیه السلام ایمان می آوردند و هنوز هم ایمان می آورند. هستند الانم کسانی که ایمان می آورند. از اهل کتاب اون کسانی که حقیقت رو میخوانند، درک میکنن، میفهمن، تعصب رو کنار میگذارن، میآیند، ایمان می آورند، برای اینکه اندک باشه تعداد آنها. و من یکفر بهی، هر کسی که کافر بشود به اون حقیقتی که درباره رسالت انبیاء الهی در تورات، در انجیل آمده بوده و آنچه که در قرآن آمده، فاولئک هم الخاسرون، اونها انسانایی هستند که زیان دیدن، خودشون ضرر کردن. این یک تفسیر که اینجا مراد از اهل کتاب، آتیناهم الکتاب، اهل کتاب رو مراد بگیر. تفسیر دیگر که راجح‌تر به نظر میرسد و البته هر دو میتوند باشد، هر دو برداشت میتونه باشه و هیچ مانعی، منافاتی، تضادی با هم ندارن و عموم لفظ آیه هم این رو اشاره میکنه. الذین آتیناهم الکتاب مراد مسلمانان، مؤمنان. الذین آتیناهم الکتاب، کسانی که با آنها قرآن داده شد. یتلونه حق تلاوته، یتلونه میخوانند، او رو حق تلاوتش رو ادا میکنن. یتلونه در یک معنی عبدالله بن عباس رضی الله عنه میفرماید یتلونه به معنای یتبعونه،
کسانی که قرآن به آنها داده شده و پیروی میکنن از دستورات قرآن. یتلون یک از معنای تلاوت و معنی پیروی است. مثلا قرآن کریم در سوره شمس میفرماد و الشمس و ضحاها والقمر اذا تلاها. قسم به خورشید اون لحظه‌ای که طلوع میکنند و قسم به ماه وقتی که به تبع خورشید می آید. یعنی تبعیت میکنند در آمدن بر از خورشید. تبعیت میکنه، هم نورش از خورشید است، هم بر از خورشید می آید. تلاها اونجا به معنای تبعیت است و یکی از معانی تلاوت تبعیت است. کسانی که قرآن با آنها داده شده و تبعیت میکنن، اطاعت میکنن از دستورات قرآن کریم، اونها هستند که واقعا به این کتاب ایمان آوردن. یعنی فقط خواندن کافی نیست، یعنی فقط فهمیدن کافی نیست، فقط تلاوت کردن کافی نیست، بلکه فهم معنا و عمل به آن هر دو لازم است. معنی دیگر، یک معنی به معنی تبعیت بود، یک معنی هم همون معنی عام از تلاوت، اون معنی که همه به معنی تلاوت رو میگیریم، قرائت، خواندن. در خلاصه بحث، الذین آتیناهم الکتاب، کسانی که به آنها کتاب داده شده، کتاب آسمانی، چه تورات چه قرآن، یتلونه حق تلاوته، میخوانند، میفهمند، تعقل میکنند، تدبر میکنند، عمل میکنند، پیروی میکنند، اونها هستند که به این کتاب ایمان دارند. درباره تورات و انجیل، پیروی و عمل مراد ایمان به پیامبران بعدی است. یعنی هر یهودی و هر مسیحی باید به محمد مصطفی علیه السلام ایمان می آورد. یهودی واقعی کسی است که باید به مسیح علیه السلام ایمان می آورد. مسیحی می شد. مسیحی واقعی کسی است که باید به محمد مصطفی علیه السلام ایمان بیاورد. زیرا قرآن کریم می فهمد عیسی علیه السلام به بنی اسرائیل گفت من پیامبری هستم که آمدم تصدیق کننده کتاب قبل از خود تورات هستم و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد، بشارت میدم شما را به پیامبری که بعد از من می آید نام او احمد است. مسیحی واقعی امروز اگر ادعا میکنند مسیحی واقعی است، باید مسلمان شود، باید به محمد مصطفی ایمان بیاورد، چون عیسی علیه السلام گفته باید ایمان بیاری، چون انجیل گفته باید ایمان بیاری. کسی که این کلام انجیل رو قبول نکنه، خب چطور میتونه مسیحی واقعی باشه؟ مسیحی واقعی امروز وجود ندارد. مسیحی واقعی در باید مسلمان بشه، یهودی واقعی باید مسلمان بشه. به همین خاطر الان این درباره، اگر بگیم که اینجا کتاب مراد، کتاب میتونه اسم جنس باشه اینجا کتاب، یعنی که هم تورات هم انجیل و هم قرآن رو در بر بگیره. اما درباره قرآن، حق تلاوت قرآن کریم، خواندن قرآن کریم، الفاظ قرآن کریم، تجوید قرآن کریم و مهمتر از خواندن قرآن کریم، فهمیدن قرآن کریم. افلا یتدبرون القرآن، آیا در قرآن نمی اندیشند، تدبر نمی کنند؟ قرآن برای اندیشیدن و تدبر است. قرآن آمده تا برای ما برنامه زندگی است، ما یاد بده زندگی را. بله، الفاظ قرآن خودش ثواب دارد خواندنش، اما این نباشه که ما وقتی قرآن میخوانیم فقط به دنبال این باشیم که سوره رو بخوانیم و تمام بکنیم. متاسفانه بسیاری از ما مسلمانان رابطه ما با قرآن کریم شده فقط تلاوت بدون معنا و فقط تمام کردن، فقط بخوانیم و بخوانیم و بخوانیم و زودتر تمامش بکنیم. این هدف از قرآن نیست. هدف از نزول قرآن این نیست. بله ثواب دارد، اما هدف فهم قرآن است و فهمیدن قرآن ارزشش، ثوابش بسیار بسیار بیشتر از خواندن بدون معناست، بدون فهمیدن است. و بعد از فهمیدن عمل کردن به قرآن است. چون یک از معانی یتلونه تلاوت معنای تتبع است، اتباع و پیروی است. کسانی که قرآن را میخوانند، میفهمند، عمل میکنند، دستوراتش رو اجرا میکنند، اینها هستند. تلاوت قرآن، حقایی که قرآن به گردن ما دارد. حق تلاوت چیست؟ حق تلاوت خود تلاوت است، درست یاد گرفتن قرآن، خواندن، روخوانی، تجوید، معنی و معانی و تفسیر، کاری که ما به شما مشغولون هستیم، و بعد از اون عمل به آن، عمل به آن و تعلیم آن به دیگران و رساندن آن به دیگران. اینها همه حقوقی است که قرآن به گردن ما دارد. کسانی که کلام الهی را میخوانند، میفهمند، عمل میکنند، به دیگران یاد میدهند، اینها حق تلاوت را ادا کردن و اونها واقعا مؤمنان به این کتاب هستند. اولئک یؤمنون به و من یکفر به، هر کسی که این کلام را قبول نکنه فاولئک هم الخاسرون، اینها زیان دیدن. در پایان الله متعال بعد از ذکر این همه آیات درباره بنی اسرائیل و در آیه 120 که صراحتاً هدف اونها رو نسبت به ما مشخص کرد، نیت اونها رو که میخواهند ما مسلمان نباشیم و از ما هیچ وقت راضی نخواهند شد. و اگر کسی راضی شد حتما در اسلام، اگر کسی یهود و نصارا از او راضی است، شک کند در باور و اعتقاد خودش. اگر کسی یهودیان و مسیحیان با اون مشکل ندارن، مشکل در خود اوست. ایمان خود رو تجدید کنه، اسلام خود رو یک بررسی بکند.
الله متعال در ادامه در پایان دوباره با خطاب یا بنی اسرائیل در آیه 40 این خطاب ذکر شد ابتدا. در آیه 47 دقیقاً این آیه که 122 اینجاست همون آیه 47 است که با همون الفاظ تکرار میشه. الله متعال دوباره یهودیان و مسیحیان رو با اون لفظی که خودشون دوست داشتن خطاب میکنه تا شاید که باشد بیشتر متاثر بشن بلکه ایمان بیاورن. یا بنی اسرائیل، ای فرزندان اسرائیل، ای فرزندان یعقوب، در شأن شما نیست که از نسل یعقوب باشید و به بیراه رفته باشید. راه انبیای الهی را ادامه بدید. برگردید به رسالت انبیای الهی. برگردید به محمد مصطفی علیه السلام ایمان بیارید. برگردید به کتاب‌های آسمانی، به قرآن ایمان بیاورید. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، اون نعمتی که من عرض عظمت به شما داده بودم رو یاد کنید. نعمت عظیمی که من به شما دادم. اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم و انی فضلتکم علی العالمین، اینکه من شما رو بر آبا و اجداد شما رو بر جهانیان زمانه خودشان برتری داده بودم. این نعمت ها رو ما به تفصیل در این باره در آیه 47 صحبت کردیم و این مقدمه است برای جمله بعد. در آیه بعد واتقوا و بترسید یوما، از آن روزی که لا تجزی نفس، این آیه شبیه آیه 48 است با یک تغییری در لفظ در دو کلمه در آخر آیه. واتقوا بترسید از آن روزی که لا تجزی نفس عن نفس شیئا، هیچ نفسی به جای نفس دیگری جزا داده نمی شود. هیچ نجات پیدا نمی کنید از اون روز اگر بر نگردید، اگر ایمان نیاورید به کتاب آسمانی جدید و پیامبر جدید. شما جزا داده نمی شود هیچ نفسی روز قیامت به جای کسی دیگری. کسی رو به جای کسی دیگری قبول نمی کنه. ولا یقبل منها عدل، هیچ فدیه ای هم از هیچ نفسی قبول نمی شود، از هیچ شخصی. منها به نفس برمیگرده. کلمه نفس در لغت عرب مؤنث لفظی است، مؤنث سمایی است، نفس. ولا یقبل منها عدل، و هیچ عدلی از او قبول نمی شود، فدیه قبول نمی شود. ولا تنفعها شفاعت، و شفاعت برای او هیچ سودی نخواهد داشت. برای کسی که کافر است هیچ شفاعتی وجود ندارد. برای مشکل هیچ شفاعتی وجود ندارد. درباره شفاعت به تفصیل بیشتری در آیه 48 صحبت کرد. ولا هم ینصرون، و هیچ نصرت یاری هم داده نخواهد شد. در دنیا اگر کسی به دام بیفته 4 راه برای نجات وجود دارد. یا کسی به جای او بره، یا اینکه پولی بدن او را آزاد بکنن، یا شفاعتی بشه، پارتی پیدا بکنن، زنگی بزنن، سفارشی بشود، یا اینکه حمله بکنن اونجا، زندان رو از بین ببرن و بگیرن آزادش کنن. الله متعال میفرماید روز قیامت هیچ کدوم از این سلاح‌ها به درد شما نمیخورد. نه پارتی بازی است، نه کسی به جای کسی دیگه قبول میشه، نه پولی از کسی قبول میشه. پولی نیست که اصلا قبول بشه، اگه باشه هم قبول نمیشه. و اینکه هیچ کسی هم زورش نمیرسه اونجا که بتواند شما را از دوزخ نجات بدهد. پس برگردید ای بنی اسرائیل، ای فرزندان پیامبران الهی، راه پیامبران الهی رو برگردید به مسیر آنها، به توحیدی که آنها داشتند. از شرک دست بردارید، از دشمنی با پیامبران الهی دست بردارید، از کفر دست بردارید، از اینکه اهانت بکنید به پیامبران الهی، به ذات الهی برگردید، توبه بکنید، اصلاح شوید، ایمان بیاورید به قرآن کریم و ایمان بیاورید به محمد مصطفی علیه السلام. تا اینجا حدود 83 آیه درباره بنی اسرائیل با همون تعبیر که شروع شد با همون تعبیر به پایان میرسد و در ادامه برای ما صحبت از یک پیامبر عظیم شروع می شود، ابراهیم علیه السلام. و الله متعال از آنجایی که هم یهودیان، هم مسیحیان و هم مشرکان مکه خود را از نسل ابراهیم علیه السلام می دانستند، مشرکان از نسل اسماعیل علیه السلام و یهودیان و مسیحیان از نسل اسحاق علیه السلام، الله متعال برمیگرده، داستان رو برمیگرداند به اصل این بزرگوار و اصل آبا و اجداد این سه دسته که دشمن اسلام و مسلمین هستند و نشان میدهد به آنها که آیا ابراهیم آنگونه‌ای که شما ادعا میکنید به مانند شما بود یا نه، به مانند مسلمانانی که شما با آنها مبارزه میکنید. این آیات بعدی رو در جلسات بعد به همراه شما به تلاوت خواهیم گرفت. از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید سپاسگزارم. در دیدار دیگر به همراه شما درباره ابراهیم علیه السلام بحث رو آغاز میکنیم. تا آن لحظه همه شما صبران بالا میتوان میسپارم. الله یار و نگهدارتان.
عزیزانی که مایل به دریافت این برنامه جهت پخش در کانال‌های خود هستند با راه‌های ارتباطی زیر مکاتبه نمایند.